به همین راحتی فروش اتفاق میفته. فروش نمیخواد بری دوره حرفه‌ای ببینی، فروش انتقال احساسه. خیلی وقتا خیلیا فکر میکنن حتما باید بری یه کتاب خاصی رو بخونی، ولی من بهنام شجاعی با تجربه که دارم بهت میگم اگر میخوای یه محصول رو بپوشی، چه میخواد خونه باشه چه میخواد یه کت شلوار باشه، اول باید احساسش کنی، درکش کنی. آیا خودت باشی اونو برمیداری؟ آیا برای خانواده‌ت اونو میپسندی؟ آیا پولی که بابتش میدی ارزششو داره؟ اگر خودت محصولتو با تمام وجودت بپسندی و بپذیری، مطمئن باش همین حس رو میتونی به مشتری هم انتقال بدی. خودم با افتخار فروشنده ملک هستم. قبل از هر معامله‌ای اول میام ملک رو بازدید میکنم، به خوبی باش ارتباط برقرار میکنم، حسش میکنم، درک میکنم که این خونه ارزشمندیه و ارزش اینو داره براش وقت بذاری برای فروشش. زمانی که میخوام با مشتری ارتباط بگیرم و خونه رو بهش معرفی کنم، اون احساسات رو دقیقاً منتقل میکنم به مشتری و مشتری اینو درک میکنه و میفهمه خونه رو دارم بهش معرفی میکنم که لیاقتشو داره. به همین راحتی فروش اتفاق میفته. خیلی مخلصم.